بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما کاربران عزیز فرادرس. در خدمت شما هستیم با بخش اول از فصل سوم دوره آموزش پیاده‌سازی یک نرم افزار مدیریت آموزشگاه در سی‌شارپ. توی این بخش می‌خوایم بریم و ظاهر پروژه خودمون را طراحی کنیم. همونطور گفتیم ما می‌خوایم از ویژوال استودیو 2013 برای پیاده‌سازی پروژه خودمون استفاده کنیم. خب ویژوال استودیو 2013 را باز می‌کنیم. روی نیو پروژه کلیک میکنیم و از این قسمت ویژوال سی شارپ و سمت راست ویندوز فور اپلیکیشن را انتخاب میکنیم. یک نامی به پروژه خودمون میدیم. ما میذاریم آموزشگاه. خب یک مسیری هم برای ذخیره سازی انتخاب میکنیم. ما میذاریم در درایو دی. روی اوکی کلیک میکنیم تا پروژه ما ساخته بشه. خب همونطور که مشاهده میکنید پروژه ما اینجا ساخته میشه و شامل یک عدد فرم هم هستش. حالا ما این فرم را میخوایم بذاریم به عنوان فرم اصلی خودمون. نامش رو تغییر میدیم به FRM main. رو yes کلیک میکنیم. خب همونطور گفتیم ما میخوایم از مجموعه ابزار .NET Bar برای زیباسازی پروژه خودمون استفاده کنیم. بعد از اینکه اون رو تهیه کردید و روی سیستم خودتون نصب کردید، میایید اینجا در داخل جعبه ابزار پروژه خودتون راست کلیک میکنید و اتبا میزنید. یه نامی براش در نظر میگیریم. ما میذاریم .NET Bar. بله. حالا اینجا راست کلیک و چوز آیتم رو میزنیم. حالا دکمه در براوزر میزنیم. میریم به مسیر نصب .NET Bar. از این قسمت این DLL را انتخاب میکنیم و روی Open کلیک میکنیم. خب اضافه میشه و روی OK کلیک میکنیم. منتظر میمونیم تا مجموعه ابزار .NET Bar به جعبه ابزار ما اضافه بشه. میبینید که اینجا اضافه شد. خب پروژه ما شامل بخش های مختلفی هستش و باید اونها را دستبندی کنیم. برای همین ما ابتدا یک ریبون کنترل روی فرم قرار میدیم. خب تم پیش‌فرض در پروژه خودمون رو روی آفیس 2010 بلک قرار میدیم. خب قدم بعد اینه که بیان ریبون کنترل انتخاب کنیم و از این قسمت کپشن ویزیبل اون رو روی فالت تنظیم کنیم و همینطور در واقع رایت تو لفت اون رو روی یس تنظیم میکنیم. خب حالا اینجا یه بار پروژه رو اجرا میکنیم. تا اینجا پروژه ما به این شکل هستش. خب حالا میام اینجا فضای نام در .NET Bar اینجا اضافه میکنیم using devcomponent.NET Bar. بله حالا میگه فرم ما از چی استری کنه؟ آفیس 2007 فرم. ببینید الان اینجا فرم ما شکلش تغییر میکنه ولی اگر اجرا کنیم هنوز مثل قبل نشون میده. ببینید چرا؟ خب برای اینکه وقتی اجرا میشه هم به همین شکل باشه باید بیام خاصیت enable class اون را روی false تنظیم کنیم. الان ببینید اجرا کنیم به همین شکل هستش. خب عنوان اون را اینجا تغییر میدیم نرم افزار مدیریت آموزشگاه. خب حالا اینجا نرم افزار ما شامل بخش های مختلفی میشه و باید اونها را اینجا دستبندی کنیم. خب برای هر بخش ما اینجا میایم یک تب اضافه میکنیم. ما در داخل نرم افزارمون
اطلاعات پایه رو داریم، امور دانشجویی، امور مالی، تغذیه، ارزیابی، خوابگاه، گزارشگیری و امکانات را که جمعاً میشن 8 قسمت. پس ما اینجا به 8 عدد تب نیاز داریم. خب دو تا که هستن اینجا میایم در واقع 6 تا دیگه اضافه میکنیم. الان شد 6 تا. بله دو عدد دیگه میخوام. خب کافی. حالا عنوان اینها رو میام اینجا تغییر میدیم. اولیش میشه اطلاعات پایه. بله بعدی میشه امور دانشجویی. بعدی میشه امور مالی. بعدی تغذیه. بعدی میشه ارزیابی. تب بعد میشه خوابگاه. گزارشگیری. و در نهایت امکانات نرم افزار. اینجا اولا میگیم وقتی فرم اجرا میشه حالت ماکسیمایز باشه. بله و اینجا هم یه سری تنظیمات هم باید اعمال کنیم، مثل فونت اون را که میذاریم روی تاهما. خب تنظیم کنیم روی تاهما. بله حالا اینجا یه بار اجرا میکنیم پروژه خودمون را. حالا یکم باید کوتاه‌تر بشه. خب حالا اجرا میکنیم. خب خوبه، اگر نیاز بود بعدا باز هم اینا کوتاه‌تر میکنیم. خب حالا میریم بخش های هر قسمت رو اینجا اضافه میکنیم. اطلاعات پایه شامل اطلاعات آموزشگاه بود، مدیریت دانشجویان، اساتید، کارمندان، تعریف ترم، مدیریت دروس، پیش نیازها، هم نیازها، دروس ارائه شده و مدیریت کلاس‌ها و دانشکده‌ها و رشته‌ها بود. حالا باید بیایم اینجا در واقع برای هر کدوم یه دکمه اینجا اضافه کنیم. خب اول برای اطلاعات آموزشگاه ببینید یه دکمه می‌ذاریم، متنش هم اینجا تغییر میدیم، می‌نویسیم که اطلاعات. خب متن این هم میشه آموزشگاه. حالا برای این دکمه حتی میتونید بیاید و یه تصویر هم انتخاب کنید. حالا من از قبل یک سری تصویر برای پروژه خودمون اضافه کردم. برای اضافه کردن تصویر به این دکمه، دکمه رو انتخاب میکنیم، خاصیت ایمیج میزنیم و ایمپورت رو میزنیم. حالا من یک سری تصویر از قبل آماده کردم، این تصاویر. خب انتخاب میکنیم و روی اوکی کلیک میکنیم. حالا قدم بعدی اینه که بیایم اینجا پوزیشن اون رو روی تاب تنظیم کنیم. خب الان ببینید اگر اجرا کنیم میشه این. فقط یک کمی اینا باید در واقع بزرگترش کنیم. خب الان دیگه خوب. خب گروه بعدی میشن مدیریت اشخاص. خب این تب از اینجا انتخاب میکنیم و از این قسمت روی کرییت ریبون بار کلیک میکنیم. خب حالا اینجا متنش میشه چی؟ میشه مدیریت اشخاص. خب حالا ما اینجا 3 عدد دکمه میخواییم. خب یکی برای دانشجویان
یک برای کارمندان، یکی هم برای اساتید. خب حالا تصویر هر کدوم رو از اینجا انتخاب بکنیم. در واقع اینجا میشه دانشجویان، بله، این میشه کارمندان، خاصیت پوزیشن اونها رو روی تاب تنظیم میکنیم. خب البته میشه اساتید، تصویرش اشتباهاً لود شد. خب میشه اساتید، این هم میشه دانشجویان. اینها رو یکم کوچیک‌ترشون می‌کنیم. حالا اجرا می‌کنیم یه بار پروژه‌مون رو. می‌بینید این میشه آموزشگاه، مدیریت اشخاص، دانشجویان، کارمندان و اساتید. خب گروه بعدی میشه حالا نام این رو می‌ذاریم ترم و سال تحصیلی. خب حالا یه دکمه میذاریم، نامش میذاریم تعریف ترم جدید. خب حالا یه گروه دیگه میخوایم اینجا، نامش هم بذاریم مدیریت دروس. خب حالا اینجا 3 عدد دکمه میخواییم، یکی برای چی هستش؟ میشه دروس، بله، این میشه پیش نیازها، این هم میشه هم نیاز ها. خب البته اینو بریم اول بهتر. میشه دروس، این هم میشه هم نیاز. خب این هم از این و البته دروس ارائه شده هم داریم اینجا. دروس ارائه شده. یه گروه دیگه هم میخوایم برای مدیریت دانشکده ها و کلاس ها. خب یکم بزرگترش میکنیم تا بازتر بشه. خب این رو میذاریم کلاس ها، این رو هم دانشکده ها. البته بازم اینها رو باید داشتون رو عوض کن. کلاس. خب این هم از این. حالا تنها موردی که مونده رشته ها هستش.
رشته. خب اینجا میام یک دکمه اضافه میکنیم. نام شهر میذاریم با عنوان مثال رشته. خب حالا میام آیکون هر کدوم رو اینجا قرار میدیم. خب این میشه ترم جدید، آیکونش میشه این آیکون. خب حالا درس رو انتخاب میکنیم. درس هم میشه کورس. بله. پیش نیاز ها. خب برای پیش نیاز ها ما این آیکون انتخاب کردیم و همینطور برای هم نیاز ها هم از همین آیکون استفاده میکنیم. خب این همیشه درست ارائه شده. آیکونش میشه این. حالا کلاس ها هم آیکونش میشه این آیکون. بله. و دانشکده ها هم میشه این آیکون. و در نهایت رشته ها. خب برای رشته ها هم ما این آیکون ها در نظر گرفتیم. خب حالا پوزیشن اونها رو روی تاب تنظیم میکنیم. ایمیج پوزیشن. خب این هم از این. حالا یه بار اجرا میکنیم پروژه همون را. ببینید تا اینجا پروژه ما شده این. بعد متن اینها یکم در واقع طولانی بوده از متن دکمه، متنشون رفتن زیر. خب حالا ما میخواییم آخر اینجا هم یه خطی گذاشته بشه. برای همین میایم اینجا یه ریبون بار دیگه اضافه میکنیم، فقط اینجا متنش رو پاک میکنیم. خب اینو یکم بزرگترش کنم، بازم اینو کوچیکش میکنیم. الان اگر اجرا کنیم اینجا هم بسته میشه. ببینید این از بخش اطلاعات پایه. میریم سراغ بخش امور در واقع دانشجویی. امور دانشجویی مواردی که شاملش میشه انتخاب واحد هستش، برنامه هفتگی، کارنامه، کارت امتحان، اشتغال به تحصیل، کارت دانشجویی و فارغ التحصیلی. خب حالا اینجا یک گروه ما میخواییم برای انتخاب واحد و برنامه هفتگی و کارنامه. خب میام اینجا سه عدد دکمه اضافه میکنیم. خب اولیش رو متنش رو مینویسیم چی؟ مینویسیم انتخاب واحد. بعدی رو اینجا میایم مینویسیم که برنامه هفتگی و کارنامه. یه گروه هم اینجا میخوایم برای چی؟ اینجا می‌نویسیم که اشتغال به تحصیل.
خب اینجا هم یکی میخواییم برای مدیریت کارت. این میشه کارت دانشجویی. این هم میشه کارت امتحان. خب یکی هم برای فارغ التحصیل. صدور گواهی نامه. خب متنش میشه فارغ التحصیلی. بله مدیریت کارت. این هم میشه اشتغال به تحصیل. اینجا هم برمان مثال می‌نویسیم که صدور اشتغال به تحصیل. خب پس شد کارنامه، برنامه هفتگی، انتخاب واحد، اشتغال به تحصیل، کارت امتحان و کارت دانشجویی و صدور گواهینامه فارغ التحصیل. خب متن این رو هم پاک می‌کنیم. خب نیست برنامه امور معمول. حالا اینا میذاریم در تصویرش انتخاب بکنیم. خب تصویر انتخاب واحد را ما قرار میدیم این تصویر. حالا برنامه هفتگی را قرار میدیم برنامه هفتگی. میذاریم این و کارنامه. خب کارنامه رو هم اینجا قرار میدیم. این از این اشتغال به تحصیل هم. خب آیکونش رو قرار میدیم به عنوان مثال این. حالا کارت امتحان هم قرار میدیم آیکونش را. خب این میذاریم. بله کارت دانشجویی را آیکونش را میذاریم. میذاریم این صدور فارغ التحصیلی هم اینجا میذاریم. آیکونش را میذاریم. خب پوزیشن اونها را هم میذاریم روی تاپ. حالا اینها را یکم کوچیک‌تر میکنیم. حالا یه اجرا میگیریم ازشون. اینم بخش امور دانشجویی. مثلا بخش امور مالی. خب امور مالی شامل شهریه دانشجویان، پرداخت حقوق اساتید و کارمندان، ثبت هزینه‌های متفرقه، مدیریت حساب‌های دانشگاه، مدیریت حساب‌های کارمندان و اساتید و مدیریت هزینه ها میشه. خب حالا اینجا میایم چند تا ریبون بار اضافه میکنیم. اولیش مربوط میشه به مدیریت حساب ها. خب نامش رو میذاریم
مدیریت حساب ها. مدیریت حساب. دو عدد دکمه هم بهش اضافه میکنیم. میذاریم دانشگاه. این هم کارمندان و اساتید. خب این از این گروه. بعدی هم میشه پرداخت ها. خب داخل اینجا سه عدد دکمه میذاریم. حالا اولش میشه شهریه، بعدی میشه حقوق اساتید و کارمندان. اینم از این. و هزینه های متفرقه. این هم از این. خب فقط یک قسمتی هست به اسم مدیریت هزینه ها. یه دکمه میذاریم، اسم میذاریم شهریه و حقوق. خب این هم متنش رو پاک میکنیم و کوچیکش میکنیم. خب حالا میریم سراغ آیکوناشون. خب حساب های دانشگاه، این آیکون رو میذاریم و برای کارمندان هم این آیکون. حالا برای شهریه، برای شهریه این را میذاریم. برای حقوق اساتید، برای حقوق اساتید هم میایم و این را میذاریم. یا آیکونم برای هزینه های متفرقه باید اینجا انتخاب کنیم. میتونیم همین آیکون رو هم بذاریم، فرق نمی. اینجا هم برای مدیریت هزینه های شهریه و حقوق هم باید یک آیکون انتخاب کنیم. این آیکون انتخاب. خب پوزیشن اون را تنظیم میکنیم. اونها رو همه کم کوچیک‌تر. خب یه بار اجرا میکنیم ببینید شد این. خب این شما بخش تغذیه. اینجا چند عدد ریبون بار اضافه میکنیم. اولی میشه مدیریت غذاها. خب اولی میشه غذاها، بعدی میشه چی؟ میشه ارائه شده. خب اینجا میشه مدیریت رزرو ها. اینجا میشه رزرو غذا. اینجا میشه مدیریت کارت تغذیه. خب اولی میذاریم صدور کارت،
دومی رو میذاریم شار. خب آیکوناشون رو هم اینجا انتخاب میکنیم. این میشه قضا. این هم میشه غذاهای ارائه شده. این هم میشه رزرو غذا. این آیکون. خب این هم میشه صدور کارت. خب این هم میشه برای صدور کارت. این رو هم میذاریم برای شارژ. خب. یک عدد ریبون بار دیگه اضافه میکنیم. متنش رو پاک میکنیم. خب. پوزیشن اونا رو هم اینجا تنظیم میکنیم. خب. این ها رو یه خورده کوچیک در میکنیم. خب حالا وقتی اجرا کنیم میشه این. بخش ارزیاب. خب دو عدد ریبون بار اضافه میکنیم. این میشه مدیریت نمرات. نمیشه وارد کردن نمرات. متن این رو هم پاک میکنم. حالا آیکون اون رو هم اینجا تنظیم. پوزیشن رو روی در تاپ قرار میدیم. این رو هم انتخاب میکنیم اسکو. خب قسمت بعدی هم مربوط به خوابگاه میشه. خب اولی هم می‌نویسیم مدیریت خوابگاه ها و اتاق ها. خب دو عدد دکمه اینجا میخوایم. اولی هم میزنیم خوابگاه. دومی هم میزنیم اتاق. حالا اینجا این هم میزنیم مدیریت رزرو. یه دکمه هم میذاریم. نامش هم میذاریم رزرو. خب حالا تصویر هر کدوم رو هم اینجا قرار میدیم. خب برای اتاق ها ما یک تصویر اینجا باید انتخاب کنیم. به عنوان مثال برای یه اتاق ها میاییم و همین تصویر در کلاس هم میزنیم. خب حالا برای خوابگاه میاییم و این انتخاب. برای رزرو هم این همین انتخاب. حالا پوزیشن اون رو هم دو تنظیم.
متنایی رو هم پاک میکنیم. خب البته متنای اینها رو بعداً تغییر بدیم تا از این حالت در بیان، چون به علت طولانی بودن رفته زیر. خب این هم شد این. حالا بخش گزارش بیم. می نویسیم که مدیریت گزارشات، یه دکمه میذاریم گزارش گیری. متن این را هم پاک میکنیم، پوزیشن این را میذاریم تاپ. بله، ایمیج اون را هم اینجا انتخاب میکنیم. خب و در نهایت بخش امکانات. خب نمیشه میذاری هم امکانات باشه. متن این را پاک میکنیم. اینجا سه عدد دکمه میخوایم، یکی برای پشتیبانگیری و بازیابی، یکی برای بروز رسانی. بروز رسانی نرم افزار و یکی هم برای مدیریت کاربران. خب پوزیشن اون رو هم تنظیم کنیم روی تاب. خب حالا تصویر هر کدوم رو اینجا قرار میدیم. بکاپ ریستور میشه این و بروز رسانی هم میشه این تصویر. در نهایت مدیریت کاربر. این را روی این تنظیم. خب یه بار اجرا میکنیم. این هم میشه این. فرم اصلی ما تقریبا کامل هستش، ولی یک سری از تنظیمات جزئی اون مثل تصویر زمینه و موارد دیگه موندی که در بخش‌های بعدی اونها رو هم بررسی می‌کنیم. و در قسمت کد نویسی هم میام کدهایی رو می‌نویسیم که با کلیک روی هر کدوم از اینها ما هدایت بشیم به پنجره مورد نظر. خب حالا همونطور گفتیم وقتی ما روی هر کدوم از این دکمه کلیک می‌کنیم باید پنجره مربوط به اون قسمت برای ما به نمایش در بیاد. پس بنابراین باید برای هر قسمت بیاییم اینجا یک فرم اضافه کنیم. برمان مثال میخواییم اینجا فرم مربوط به اطلاعات آموزشگاه را طراحی کنیم. خب روی نام پروژه راست کلیک میکنیم. اد ویندوز فرم را میزنیم. یک نامی برایش در نظر میگیریم. برمان مثال میذاریم FRM اکادمی. حالا همانند فرم اصلی باید بیایم شکل این را به آفیس مانند اینجا تغییر بدیم. فضای نام را اضافه میکنیم. میایم اینجا. حالا یک سری تنظیمات باید بیایم اینجا انجام بدیم. عنوانش میشه اطلاعات آموزشگاه. خب این هم روی سنتر. بله و خاصیت های مینیموم و ماکسیموز این رو فارس میکنیم و همینطور اینجا
فونت اون رو روی تاهما تنظیم میکنیم. بوردر استایل رو روی گزینه دوم تنظیم میکنیم و خاصیت انیبل گلس روی فارس تنظیم. خب الان اطلاعات آموزشگاه شامل نام، تلفن، ایمیل، سایت، آدرس و لوگو هستش. حالا برای هر کدوم از اینا اول باید بیام یک عدد لیبل قرار بدیم. نیاز داریم به 6 عدد لیبل. خب البته قبل اینها بهتره که بیایم و یک عدد پنل اینجا قرار بدیم. خب خاصیت داکیومنت اون رو تنظیم میکنیم که تمام صفحه بشه، متنش رو پاک میکنیم. حالا اینجا کنترل خودمون رو اضافه میکنیم. حالا اولیش البته خاصیت راست به چپ پنل را اینجا یس می‌کنیم. خب متن اولی میشه چی؟ میشه نام، نام آموزشگاه. خب بعدی میشه تلفن. بعدی میشه ایمیل. بعدی سایت و آدرس. و در نهایت لوگو. حالا برای هر کدوم از اینها باید بیام یک عدد تکست باکس قرار بدیم و برای لوگو هم یک عدد پیکچر باکس. خب پیکچر باکس تا اینجا قرار میدیم. خب برای هر کدوم از اینا هم دور گفتیم باید بیایم یک عدد تکست باکس قرار بدیم. خب بیایم اینجا قرار بدیم. اینا رو به ترتیب اینجا میشینیم. بله حالا باید برای هر یک از این کنترل ها یک نامی در نظر بگیریم تا هنگام کد نویسی ما اینجا به راحتی بتونیم به همه اینها دسترسی داشته باشیم. حالا ما اینجا برای نامگذاری از روش مجارستانی استفاده می‌کنیم. خب این میشه txt آکادمی، البته آکادمیشو نمیخوام، txt name. خب این میشه txt فون یا همون تلفن، txt ایمیل، این میشه txt آدرس، البته آدرس این میشه، این میشه txt وبسایت. اینها رو هم به ترتیب اینجا میچینیم. آدرس رو یکم بزرگترش. خب خاصیت مولتی لاین رو برابر طول. این هم میشه لوگو. نام این رو هم میذاریم pbx logo. خب حالا اینجا دو عدد دکمه میخوایم
یکی برای ذخیره، یکی برای انصراف. اینها رو قرار میدیم اینجا. این از این. این میشه طراحی فرم اطلاعات آموزشگاه. حالا ببینید، با ما مثال الان ما همدور گفتیم اومدیم فرم اطلاعات آموزشگاه رو اینجا طراحی کرد. حالا برای بقیه موارد هم دقیقا به همین شکل هستش. یعنی با ما مثال برای اینجا اساتید هم همین مراحلی که طی کردیم رو باید شما طی کنید. روی نا پروژه راست کلیک، اد نیو فرم بزنید. وقتی فرم اضافه شد بیاید اینجا بگید که فرم بیاد از این در واقع ارث بری کنه. فضای نام رو اینجا اضافه کنید، این فضای نام رو، و بیاید همه این تنظیماتی که اینجا انجام دادیم را اعمال کنید. کنترل هایی که نیاز دارید را اینجا اضافه کنید و همینطور اونها را نامگذاری کنید. و دقیقا مثل همین فرمی که من الان ساختم، شما همه فرم ها را باید بسازید و هیچ فرقی نمی کنه. حالا به دلیل اینکه ما نیام و کارهای تکراری انجام ندیم، من بقیه فرم ها را خودم طراحی می کنم، فقط در بخش بعدی میام و اونها را به صورت کلی توضیح میدیم. خب اینم از این بخش، با ما همراه باشید تا بخش های آینده.